هر تیری که میزدم هیچ اثری نداشت. اون به سمت برجک میومد. با چشماش به من نگاه میکرد. وقتی رفت صدای وزش باد مثل زمزمه‌ای توی گوشم موند. زمان داره تمام میشه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام، من مجتبی حسینی هستم، سرباز وظیفه. 10 ماهی که دارم تو این مرزهای دور افتاده خدمت میکنم. اینجا شبها بیشتر از هر چیزی آدمو میترسونه. سکوتی که حتی صدای قلبت هم میشنوی. وقتی بالای برجک وایستادی حس میکنی هر چیزی که تو این تاریکی بیابون هست چشمش به توه. 2 هفته پیش بود که نوبت شیفت شبم شروع شد. هوا یخ زده بود و باد سردی می اومد که پوست رو می سوزون. هیچ چیز خاصی نبود، فقط من بودم و آسمون پر ستاره که انگار قصد داشت آدمو توی خودش غرق کنه. ولی اون شب زندگی منو برای همیشه عوض کرد. ساعت نزدیکای 2 بود که دیدمش، یه سایه توی دل تاریکی وسط بیابون. اول فکر کردم یه حیوونه، ولی بعد دیدم که صاف وایستاده و داره به برجک نگاه میکنه. چراغ قوه رو روش انداختم. یه موجود قد بلند بود، ولی عجیب که هیچ صورتی ازش دیده نمیشد. با صدای بلند اخطار دادم: هر کی هستی وایستا، نزدیکتر نیا. اما اون حرکت کرد به سمت برجک. حتی صدای منو نمیشنید. اسلمو گرفتم دستم و گفتم: میگم وایستا، جلوتر بیای شلیک میکنم. چند قدم به طرف برجک برداشت. دیگه معطل نکردم و اول یه تیر هوایی زدم. هیچ اثری نداشت. بعد مستقیم نشونه گرفتم و چند تا تیر شلیک کردم به سمتش، ولی تیرها انگار از توی بدنش رد می شدن. هیچ زخمی، هیچ صدایی از اون موجود نمی اومد. انگار بدون عجله به طرف برجک می اومد. وقتی رسید به پله ها نفسام سنگین شده بود. دستام داشت می لرزید. هر پله‌ای که بالا می اومد بیشتر حس می کردم باید از اونجا فرار کنم. رسید بالا، روبروم ایستاد. بلندتر از من بود و تاریکی مطلق تمام صورتشو گرفته بود. قبل از اینکه بتونم چیزی بگم با صدایی که انگار از دل باد می اومد حرف زد: چرا انقدر میترسی سرباز؟ حرف زدنم سخت شده بود. با صدای لرزون گفتم: تو کی هستی؟ چی میخوای؟ لبخندی توی اون تاریکی دیدم، لبخندی که خون رو توی رگهام منجمد کرد. گفت: من از تو نمیترسم. تو چرا از من میترسی؟ ما از قدیم اینجا بودیم قبل از شما. تو اینجا چی میخوای؟ خشکم زده بود. با خودم گفتم شک نمی کنم که این یه جنه، چون مادر بزرگم همیشه میگفت جنها حق رو از ناحق میدونن و اگه چیزی بگن جدیه. گفتم من فقط دارم وظیفه‌مو انجام میدم. ما از مرز مراقبت میکنیم. بلند خندید و گفت: مرز برای انسان هاست، نه برای ما. این زمین همیشه مال ما بوده. بعد از تو کیسه دستش کلی خوراکی و غذا در آورد و گذاشت جلوی پام. بعدش بهم گفت: اینا برای توه، ولی یادت باشه اینجا دیگه جای امنی نیست. دفعه بعد که اومدی قرار حرفای بیشتری بزنی. همونطور که اومده بود رفت. وقتی توی تاریکی گم شد صدای قدمهاش هنوز توی گوشم بود. اون شب حتی جرأت نکردم دست به غذاها بزنم. فرداش هرچی فکر کردم نفهمیدم چرا اون موجود اومده بود، ولی حس می‌کردم این تازه شروع ماجراست. اون جن از نظر من یه موجود بیرحم و اسرارآمیز بود. انگار از دل تاریکی و سکوت بیابون زاده شده بود. صدایی که ازش شنیدم نه از دهان بلکه از درونش می اومد. موجودی بود که قوانین طبیعت براش معنا نداشت. گلوله ها بهش نمیخورد. قدمهاش بی صدا بود، اما حضورش سنگین و خفه کننده بود. چیزی توی وجودش بود که نه دشمنی داشت نه دوستی، اما قدرت و تسلطش رو به رخ میکشید. اون شب خیلی چیزا اومد توی ذهنم. آیا این جن اومده بود اینجا تا یادآوری کنه که ما انسان‌ها توی این سرزمین غریبه ایم، یا نه اونا صاحب زمینن؟ چون قبل از اینکه انسان روی زمین باشه
موجوداتی اصلا وجود داشتن، مثل اجنه، فرشته ها. خلاصه از داستان زیاد دور نشیم. بعد از اون که اون رفت تا صبح خواب به چشمم نیومد. هر صدایی که از دور میومد قلبمو به تپش مینداخت. اون موجود عجیب چی بود؟ چرا غذا آورد؟ چرا گفت این زمین مال اوناست؟ شب بعد دوباره شیفت شب داشتم. راستش نمیخواستم برم، ولی با جرأت و بدون ترس رفتم. ساعت دوباره حدود 2 نصف شب بود که دوباره اون سایه لعنتی رو دیدم. این بار از همون اول چراغ قوه رو روش انداختم. همون موجود بود، صاف ایستاده بود، انگار داشت مستقیم منو نگاه میکرد. اخطار ندادم. راستش میدونستم که هیچ فایده ای نداره، فقط اسلحه‌مو محکم گرفتم و منتظر موندم. همونطور که مثل دفعه پیش اومد، به آرومی شروع کرد به حرکت کردن به سمت برجک. وقتی به پله ها رسید گفتم دوباره اومدی؟ چی میخوای؟ بدون جواب آروم پله ها رو بالا اومد. وقتی رسید بالا یک کیسه دیگه توی دستش بود، اما این بار سنگین تر به نظر میرسید. کیسه رو گذاشت جلوی پام و گفت از آوردم سرباز، این بار بیشتر از دفعه قبل. نگاهش کردم و گفتم چرا اصلا باید برای من غذا بیاری؟ لبخندی توی تاریکی دوباره روی صورتش ظاهر شد و گفت برای اینکه بخوری و دویشی. تو هنوز خودت نمیدونه چرا اینجایی. بغض گلومو گرفت و گفتم من اینجام چون وظیفمه، دارم از کشورم محافظت میکنم. تو همون لحظه خنده سردی زد و گفت از چی محافظت میکنه؟ از مرزی که خودتون کشیدید، از زمینی که هزاران سال قبل از شما ماد ما بوده. نفس عمیقی کشیدم و گفتم من این چیزا رو نمیدونم. من فقط وظیفمه که سر پستم باشم و وظیفمو انجام بدم. اون موجود یکم نزدیکتر شد و این بار حتی سایه تاریک صورتش واضح‌تر به نظر میرسید. گفت تو نمیفهمی، ولی اینجا جای شما نیست. هر قدمی که روی این زمین میذاری سنگین ترش میکنه. یه روز باید تاوان بدید برای کارهایی که کردین. با صدای لرزون گفتم ما کاری به شما نداریم، شما هم کاری به ما نداشته باشید. برای چند لحظه سکوت کرد و گفت من اینجا نیومدم که به تو آسیب بزنم، ولی میخوام یادت باشه اینجا همیشه جایی برای ما بوده. دفعه بعدم که اومدی جواب سوالمو بده. سرباز، چرا اینجا موندی؟ چرا نرفتی؟ بعد دوباره همونطور که اومده بود آروم پایین رفت. این بار وقتی تو تاریکی گم شد صدای وزیدن بادی رو شنیدم که انگار توی گوشم زمزمه میکرد زمان داره تمام میشه. تا صبح به حرفاش فکر کردم. این غذاییم که آورده بود هنوز کنارم بود. جرأت نکرده بودم بهشون دست بزنم. این موجود عجیب چی بود؟ چرا مدام از گذشته زمین حرف میزد؟ هر بار که فکر میکردم بیشتر حس میکردم اینجا دیگه جای من نیست. بعد از شب دوم شیفت شبم تموم شد و برگشتم به پادگان. راستش دلم نمیخواست دوباره پامو توی اون برجک بذارم. احساس میکردم هر لحظه ممکنه اتفاقی بیفته که نتونم ازش جون سالم به در ببرم. اما تا هفته بعد خبری از شیفت شب من نبود. چند روزی تو پادگان موندم و هر شب کابوس اون موجود رو میدیدم. یکی از همخدمتی‌هام اسمش محمد خانی بود که از دوستای صمیمی من بود. بهم گفت مجتبی اینا همش خیال بافیه، جن و پری کجا بود؟ تو زیاد خسته ای. همین. منم حرفی نزدم. شاید حق با اون بود. شاید همه چیز فقط از ترس و تنهایی توی ذهنم ساخته شده. اون شب اول شیفت محمد خانی بود. همه چیز آروم بود، اما صبح روز بعد خبری مثل بمب تو پادگان ترکید. محمد خانی رو توی برجک پیدا کرده بودن که گردنش به شکل عجیبی شکسته بود و توی حالتی غیر طبیعی افتاده بود. زنده بود، اما دکترها گفتن که احتمال زنده موندنش کمه. انتقالش دادن بیمارستان. فرماندهم که دید حال و احوال بچه‌های پادگان به هم ریخته اومد با صدای محکم گفت مجتبی امشب باید بری به برجک، کسی نمیتونه بره به جز تو. با ترس گفتم آقا اجازه بدید یکی دیگه بره اونجا. فرمانده میون حرفم پرید و گفت حرف نباشه، دستوره. دیگه راهی برام نمونده بود.
با ترس وسایلم رو جمع کردم و غروب راهی برجک شدم. هر چقدر که نزدیک برجک می شدم ترس بیشتری به من دست می داد. وقتی رسیدم بالا حس کردم که صدای باد زمزمه های عجیبی رو به خودش میاره. همه چیز ساکت بود، اما وقتی ساعت 2 شد صدای آشنایی رو شنیدم. از تاریکی بیرون اومد. این بار مستقیم اومد بالا. وقتی وارد برجک شد برخلاف دفعه های قبل چیزی نگفت، فقط به من خیره شد و سکوتش بیشتر از هر چیزی ترسناک بود. با صدای لرزون گفتم بازم اومدی؟ این دفعه چی میخوای؟ به آرومی گفت تو برگشتی سرباز. حالا باید بپرسم چرا هنوز اینجایی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم مجبورم، اینجا کارمه، هیچ انتخابی ندارم. اون لحظه به طرفم اومد. فاصلمون فقط 1 قدم بود. صدای باد بلندتر شد، انگار صدها صدا توی گوشم میپیچید. اون بهم گفت همیشه انتخابی از سرباز، ولی تو انتخاب نکردی. اون دوستت هم که اینجا بود از ما نترسید، ولی شما هنوز درگیر ترسی. با وحشت گفتم تو به محمد خانی آسیب زدی؟ برای لحظه سکوت کرد و بعد با صدای سردتری گفت ما به کسی آسیب نمیزنیم، اما وقتی شما از حد خودتون فراتر میدید قانونهای ما رو میشکنید. این آخرین افتاره. یا میفهمی که اینجا جای شما نیست، یا وقتی برگردیم دیگه به این سادگی نمیگذریم. بعد از گفتن این حرف کیسه بزرگتر از همیشه جلوی پام گذاشت. این بار درش باز بود، پر از سکه های طلا و شمش های طلا بود. وقتی که اون کیسه رو داد بهم گفت این برای اینه که دیگه بر نگردی. اگه برگردی خودت مسئوله عواقبش. بدون هیچ حرفی از برجک اومدم پایین و پستم رو ول کردم. برگشتم به پادگان. تصمیم گرفتم دیگه هیچ وقت پامو توی اون برجک نذارم. بعد از اون شب هم دیگه کابوس ندیدم. هنوز نمیدونم چی بود و چرا اومده بود، ولی مطمئنم یه چیزی پشت اون تاریکی هست که انسانها نباید بهش نزدیک بشن. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در برجک تنها ایستاده به شب‌های تار که سایه‌ای می‌آید از دور بی پایان و زار. گلوله به جسمش نمی‌رسد بی صدا، اما ترس در دل من می‌سوزد همچون مار. خدا یار و نگهدارتون.